یه نکته رو بگم اول، این که این نقد دین شد 2 تا اپیزود اصلا به این معنی نیست که الزامًا باید پشت سر هم دیده بشه یا شنیده بشه. علتش اینه که تو ادیت شد 2 تا اپیزود و با اینکه بیان مطالب پشت سر هم اتفاق افتاده، اما به لحاظ معنایی مستقلن. توی قسمت قبلی جریان‌های اصلی نقد دین رو معرفی کردم خدمتتون و بعد نگاه کردیم تئوری‌ها و نظریه‌هایی رو که دارن وجود دین رو توضیح میدن. توی این بخش در واقع مطالب میرم سراغ این که با هم یه سری مغالطه‌هایی که موقع نقد دین، حالا چه نقدش چه دفاع از دین اتفاق میفته رو با هم می‌بینیم و بعد اون چک لیستی که حالا اگر دیده باشین راجبش صحبت کردیم توی قسمت قبلی، چک لیستی که با کمکش میتونید بهتر وارد بحث نقد دین بشید رو خدمتتون ارائه میدم. همین دیگه، فقط میمونه این که سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از عیش جمعیه که تقدیم حضورتون میشه. میدونید که در عیش جمعی داریم راجع به موضوعی صحبت میکنیم که یا در جامعه اتفاق میفته یا ردش رو در جامعه میتونیم پی بگیریم. خب چرا این دوتا بحث رو مطرح کردم؟ برای اینکه ببینیم وقتی میخوایم راجع به دین صحبت بکنیم حواسمون باشه که ما با یه پدیده خیلی ساده‌ای طرف نیستیم که بتونیم با یه دوتا جمله کلا سر و ته ماجرا رو هم بیاریم بریم دنبال کارمون. دین اساساً یه پدیده خیلی چند بعدی، چند ساحتی و می‌بینیم و دیدیم که در واقع توی تبیینا، چه توی تبیین انتقادی، چه توی تبیین در واقع توضیح این که دین از کجا به وجود اومده و پدیدارشناسی دین، می‌بینیم که دین میتونه از این طرف یه تجربه عمیقاً شخصی باشه، میتونه یه نهاد اجتماعی قدرتمند باشه، میتونه یه نظام پیچیده فلسفی باشه، میتونه حتی به عنوان یک محصول تکاملی ذهن بهش نگاه بشه و عملاً توی گفتگوهامون وقتی که این پیچیدگی رو حواسمون بهش نباشه، که خیلی وقتا نیست متاسفانه، و بحث عمومی که راجع به دین میشه اساساً این پیچیدگی رو انگار اصلا فراموش میکنه، انگار میذاره بیرون و اون فضای گفتگو تبدیل به یک فضای پر از آشوب، پر از سوء تفاهم و پر از مغالطه میشه که اینجا میخوام چند تا از این مغالطه ها رو بهتون نشون بدم و راجبش صحبت بکنم. اولین مغالطه‌ای که میخوام مطرح بکنم اینه که خیلی از نقدهایی که به خصوص توی فضای آنلاین امروزه مثلا به اسم مبارزه با خرافات دارن این کار رو انجام میدن، اساساً حمله بهش میگن مغالطه حمله به باورمند به جای باور. با دینه کاری ندارن، با اون باوره کاری ندارن، میان آدم‌هایی که اون باور رو دارن دنبال میکنن مسخره میکنن، تحقیر میکنن. خب این از جهتی، حالا میگم چه جهتی، نه تنها غیر اخلاقیه، به نظرم میاد حتی غیر انسانیه، به خاطر اینکه این افرادی که خیلی وقتا مورد اتهام یا مورد تمسخر، مورد تحقیر آدم‌های دیگه قرار میگیرن، میگم به اسم روشنگری و آگاهی بخشی و فلان و اینها، اینا اساساً دینی که دارن دنبال میکنن این که مثلا یه انتخاب فلسفی آگاهانه نیست بر اون طرف، این که مثلا بر اساس یه ریسرچ خیلی عمیقی به یه باوری رسیده باشه نیست. خیلی وقتا دین اصلا میراث فرهنگیه تا یه پدیده اینقدر شوم و مخوفی که بخوایم ما باش برخورد بکنیم. کجا ایراد پیدا میکنه؟ زمانی که شما با آدم‌های دست به یقه میشی که آدمه سالها با یه سیستم باوری زندگی کرده، سالها از اون سیستم آرامش گرفته، تونسته ذهنشو آروم بکنه، راهکار پیدا کرده برای زندگیش توی اون باوره. بعد تو میخوای اینو بزنی خراب بکنی که خراب کردن خیلی کار سختی نیست، یعنی یه 4 تا تناقض ایجاد میکنی، 4 تا گیر و گور بندازی طرفو، خیلی وقتا به راحتی این مسئله حل میشه. ولی خب نکتهش اینه، یعنی مسئولیت از اینجا برای آدم ایجاد میشه که خب اینو میگیری میتونی چیز جایگزین، چیز بهتری بهش بدی. یعنی اینکه خیلی خب تو به این دینی که داری دنبال میکنی دیگه از فردا باور نداشته باش، حالا چیکار باید بکنه؟ پس اون آدم آرامشش از کجا میتونه بگیره؟ اگر میشه اینو توضیح داد، میشه اینو، اون یه بحث دیگه است. من دارم اینجا آسیب‌ها رو میگم یعنی اینکه خود همون باوره هم میتونه توش آسیب‌ها ایجاد بشه، اون یه بحث دیگه است. یعنی اینجا مشخصا حواسمون هست که من دارم یه مسیر دیگر رو میرم.
مغالطه دومی که تو این بحثا پیش میاد بهش میگن مغالطه بحث درباره هیچ، همون ماچادو about nothingی که شکسپیر هم اسم یکی از نمایشنامه‌هاش همین ماچادو about nothingه. که از کجا میاد؟ این مغالطه به دلیل همین گستردگی و تعریف ناپذیر بودن دین به وجود میاد. این مغالطه که اون وقت یه سری از این گفتگوها رو شما نگاه میکنین راجع به دین بین افراد به خصوص، یعنی افراد عادی منظورم، یعنی مثلا طرف کارشناس قضیه نیست، مثلا پژوهشگر نیست، بلا اینا، این گفتگوه میاد تبدیل میشه به یک گفتگویی که آدم‌ها فکر میکنن دارن راجع به یه موضوع صحبت میکنن، در حالی که کاملا نگاه میکنیم می‌بینی عملا دارن راجع به هیچ چیز صحبت نمیکنن. این دو نفر، یه نفر میاد از دین به معنای یه تجربه عرفانی داره صحبت میکنه، اون یکی داره به عنوان یک نهاد سیاسی سرکوبگر با دین مواجه میشه. بعد این دوتا دارن با هم مثلا صحبت میکنن، میبینی که این گفتگو عملا راجع به هیچی صحبت نمیکنن و عملا هر کی یه مفهومی رو واسه خودش ساخته و اومده تو بحث بدون که اصلا توجه بکنه که آیا طرف مقابل هم همین نگاه رو نسبت به دین داره، همین جنبه دین رو داره بحث میکنه یا نه. یه مغالطه دیگه که میشه توی مباحث نقد دین پیداش کرد و دیدش، خدا ناباور ناآگاهه، یا در واقع خدا باور ناخواسته اینجوری بگیم شاید بهتر باشه. این خیلی چیزه، این خیلی پیدا کردنش یه خورده دقت بیشتری میخواد. چرا؟ چون که نگاه میکنی میبینی که خیلی از افراد که خودشونو مخالف سرسخت دین و اسطوره میدونن، در گفتگو، در کلام، فلا اینا، ولی در عمل که دنبال میکنی، عملشونه که نگاه میکنی، اساسا همون تو بحثم این لو میره ها. تو بحثم یه سری باورها و یه سری الگوهای فکری رو به صورت ناخودآگاه دارن بروز میدن که اساسا نگاه میکنی میبینی اینا از ساختارهای دینی اومده، از ساختارهای دینی و اسطوره‌ای ریشه میگیره، ولی طرف معتقده که من به هیچ دین و ایمونی باور ندارم، ولی فکری که مطرح میکنه، چارچوبی که مطرح میکنه، خب ریشهش تو فکره. مثلا طرف یه باور مثلا جزمی داره به پیشرفت، میگه ما باید پیشرفت بکنیم، یه مسیر خطی اجتناب ناپذیر به سوی یک آینده بهتر. خب اگر این آینده بهتر تو بهش اعتقاد داری، چجوری میتونی خودتو از همه تفکرات دینی گسسته بکنی؟ به خاطر اینکه خب این اساسا روایت آخر و زمانی خیلی از ادیان ابراهیمی دیگه که ما باید بریم به سمت پیشرفت، بریم به سمت توسعه، بریم به سمت فلان. خب این در واقع میشه گفت مغالطه خدا باور ناآگاه، خدا ناباور ناآگاه، یا یه همچین، حالا هر اسمی که راجبش میشه به کار برد. مغالطه بعدی که میتونیم ببینیم توی بحث های راجب نقد دین، بهش میگن مغالطه، حالا مترسک بهش میگن، مغالطه پهلوان پنبه بهش میگن که انگلیسیش استرامن فلسیه، که خیلی رایجه. این منظور چیه؟ اینجا منتقد، یه کسی که میخواد دین رو نقد بکنه، میاد از قضیه یه کاریکاتور، یه مترسک، یه پهلوان پنبه درست میکنه، به جای اینکه بشینه، که این توی اون چیزا هم خیلی توی این خرافه پردازی ها و اینا، مثلا یه سری چیزایی راجع به دین میگن که میگه آخه اصلا خب اینجوری نیست. آره وقت اگر اینه، بله من قطعا با این، هر کسی، هر آدم عاقلی با این مخالفه، ولی اینی که تو میگی آخه این ربطی به اون قضیه نداره ها. کاره چیه؟ میاد نگاه میکنه مثلا یه سری در واقع یه نسخه خیلی کاریکاتوری، ضعیف، احمقانه از قضیه درست میکنه، به اون حمله میکنه. مثل حالت مترسک اینجوری کار کردش اینه دیگه، یه چیزی رو خیلی فیک درست میکنه میذاره بالا سر مزرعه که مثلا پرنده اونو ببینه بترسه دیگه، در حالی که خب اون مترسکه. اینم همینه که تو نگاه میکنی میبینی طرف این چیزی که داری میگی که خب اوکی، این که آخه مثلا فلان موضوعی که حالا میگم خیلی مثال نمیزنم برای که نمیخوام وارد مصداقا بشم، خود مصداقا خیلی بحث برانگیزه، ولی نگاه میکنیم میگه آقا مثلا میگه فلان دین اینجوری گفته، میگه آقا فلان دین آخه اینجوری نگفته، مثلا یه بحث دیگه است اون. و این خیلی دیده میشه، میگم به خصوص توی این جماعت حالا ضد خرافه میذارن اسم خودشون و اینا، مثلا اطلاعی، مثلا یکی از چیزایی که گفته میشه، حالا میخواستم وارد مصداق نشم ولی این مثال میزنم، که مثلا میگن نگین سلام، سلام به معنی تسلیمه و اینا. آقا اصلا همچین چیزی نیست. آخه مثلا اگه اون
مثلا آدم عرب 1400 سال پیش میخواد زور بکنه یه جماعتی رو مثلا با زور شمشیر بگه به جای درود بگین سلام به نشانه تسلیم. خب خود عربا مثلا کلمه تسلیم رو دارن دیگه، خب چرا نگه بگین تسلیم؟ مثلا کاری داشته براشون که مثلا هم اول بگین تسلیم مثلا به نشانه سلام، که مثلا یعنی ما تسلیمیم. داستان این حالا خیلی خیلی هم تو همین موضوع چند مورد ایراد دیگه هم میشه در آورد، ولی میخوام بگم که این در واقع مغالطه پهلوان پنبه اینجا مثلا اتفاق میفته. یا یه مغالطه دیگر رو میخوام بگم به عنوان حالا آخرین نمونه از مغالطه ها، منتها این دفعه برعکس. مغالطه ای که اغلب از طرف مدافعان دین داره به کار میره، که بهش میگن اسکاتلندی واقعی، نو ترو اسکاتمن. که میگن چی؟ میگن نگاه کن، یه نفر میاد نگاه میکنه میگه ببین این مورد توی دین اتفاق افتاده، این مورد مثلا نقد من به دین دارم. اینا همیشه جوابشون اینه که نه ببین، این کسی که این کارو میکنه مسلمان واقعی نیست، نه مسیحی واقعی نیست، نه فلان باورمند واقعی نیست. باورمند واقعی این کارو نمیکنه. یا میگیم آقا مثلا فرصت مثلا چند سال برای اون مثلا دین نابتون میخواید که این دین رو پیاده بکنید؟ میگن نه ببین، این ناب نیست، این دین ناب فرصت ظهور پیدا نکرده هیچ وقت. خب همین میگیم خیلی خوب، این میشه مغالطه اسکاتلندی واقعی عملاً، که شما دارین همش حواله میدین به یه واقعی بودنی، به یه زمانی که این هنوز مثلا فرصت پیدا نکرده محقق بشه. خب چند سال لازم بوده؟ 1000 و خورده ای سال، 2000 سال لازم مثلا بس نیست برای مثلا تحقق یه دین نابی که مثلا میخواستین پیاده سازی بکنین دیگه؟ تا کی باید صبر بکنیم و نشده دیگه؟ میگن نه این هنوز واقعی نیست. خب این هم از اون طرف. حالا در واقع از این مغالطه ها میایم ببینیم که یه چارچوبی ببینیم میتونیم در بیاریم بعد از اینکه دیدیم دین از چند جریان میشه نقدش کرد، از چند جریان وجودش رو میشه توضیح داد، یه سری مغالطه هایی که اتفاق میفته در بحث. حالا میخوایم جنبندی بکنیم ببینیم میشه آیا به یه چارچوبی رسید که زمانی که میخوایم وارد بحث نقد دین بشیم کاری بکنیم، ذهنمون رو از پیش آماده بکنیم که حالا در واقع یه خورده از این مغالطه ها دور باشیم، یه خورده دقیق تر، یه خورده مشخص تر بریم در دل ماجرا. اولین چیزی که باید دربارش تصمیم بگیریم قبل از اینکه وارد بحث نقد دین بشیم اینه که میخوایم راجع به دین در مقیاس فردی صحبت بکنیم یا در مقیاس جمعی. چون دین در مقیاس فردی اساساً یه جهانه، در مقیاس جمعی یه جهان دیگه و کاملا متفاوتن ابزارهای تحلیلی که برای هر کدوم از این دوتا مقیاس باید برداریم و وارد بحث بشیم. وقتی که دین رو در مقیاس فردی میخوایم در نظر بگیریم و راجبش صحبت بکنیم، ما اساساً داریم وارد تجربه زیسته و درونی یک فرد میشیم. خب که این مثل همه حوزه های دیگه کاملا یونیکه، کاملا منحصر به فرد و یک است و در هر فردی با فرد دیگه متمایزه و فرق میکنه. و اینجا اساساً ما عمدتاً داریم وارد حوزه روانشناسی و پدیدارشناسی میشیم. چرا؟ برای اینکه داریم راجع به این صحبت میکنیم که دین برای این فرد خاص چه کارکردهای فکری رفتاری داره. مثلا در ساحت اندیشه وقتی نگاه میکنیم، دین میتونه یه چارچوب شناختی برای فهم جهان برای آدم فراهم بکنه که خب اون وقت این چارچوب شناختی دیگه برمیگرده به تجربه زیسته اون آدم و بر اساس اون محیطی که توش بزرگ شده، آنچه که دیده، آنچه که شنیده، آنچه که تجربه کرده، این چارچوب براش به اندیشه تبدیل میشه. برای آدم‌ها به صورت متفاوت رنج و درد معنی میشه. وقتی ممکنه یه دینی به یه آدمی کمک بکنه که یه رنج و سختی به عنوان یه پدیده پوچ دیگه نباشه، اونو به عنوان مثلا یه آزمون الهی ببینه، یا اینو قرارش بده توی یک طرح معنای خیلی بزرگتری. از اون طرف میتونه کمک بهش بکنه که اضطراب مرگ رو مواجه بشه باهاش، بتونه از دست دادن عزیزاشو
با دینش مثلا در واقع مدیریت بکنه، از اون طرف شکستای زندگیشو از سر بگذرونه، براش معنا خلق بکنه، منبع امید باشه، از اون طرف یه قطب نمای اخلاقی بهش بده، مثلا تو تصمیم‌های روزمره خوب و بد و درست و غلط و از تو اون دینش بره بپرسه و با یه اطمینانی وارد ماجرا بشه. این چیزایی که میتونه در ساعت اندیشه یه کارکردی براش داشته باشه. دلیل داره که اینا رو توضیح میدم. در ساحت رفتار، اون وقت این اندیشه ها میتونه باز بر اساس حالا اون تجربه‌ای که توی زندگی داره به رفتار تبدیل بشه. این اندیشه هایی که بر مبنای یه دینی براش به وجود اومده و بیا تبدیل بشه به یک کنش روزانه برای کسب آرامش. اون وقت میتونه به نمیدونم اعتقاد داشته باشه به کمک به هم نوع، میتونه مثلا در قالب انفاق بیاد مثلا یه کمک داوطلبانه از خودش نشون بده، میتونه به یک نظم مقدس اعتقاد داشته باشه و بعد مثلا خودش رو در یک سری مناسک آیینی منظمی مثل نماز و روزه و اینا قرار بده، یا از اون طرف توی مراقبه های مختلف شرکت بکنه و اینا اساساً کارکردهایی هستن کاملا و عمیقا شخصی که به زندگی فرد ساختار و جهت میده، اساساً شکل میده به اون آدم. و این اونجاییه که ما میگیم که این یک اعتقاد شخصی در این آدم شکل گرفته که با یک اعتقاد شخصی یک فرد دیگری کاملا متفاوت میشه. اینکه یه نفری به خدا باور داره یا نداره، یکی به زندگی فرشته باور داره یا نداره، یکی به زندگی بعد از مرگ باور داره، یکی نداره. اینا همه میاد جهانبینی شخصی رو تشکیل میده و اه، در واقع این نوع باورمندی ها، اینکه هر کسی رو شما می‌بینین که یک برداشتی از دین داره و انواع و اقسام، شما اگر به دور و بر نگاه بکنید و افراد باورمند مختلفی رو ببینید، امکان نداره 2 نفر رو پیدا بکنید که دقیقاً مثل هم دارن در واقع دینشون رو رفتار میکنن، دینشون رو دنبال میکنن. هر کسی یه بخشی از اون دین رو برای خودش انتخاب کرده که این دیگه اون وقت برمیگرده به اون چه که اون آدم در زندگی دیده، برمیگرده به تاریخچه زندگیش، برمیگرده به تربیت‌ها، برمیگرده به نیازهای روانیش. یه نفر اعتماد به نفس خوبی داره، خب یه بخشی از دینو برمیداره. یه نفر مشکل اعتماد به نفس داره، بخشای دیگه‌ای از دینو برمیداره. یه نفر خوب با بقیه ارتباط میگیره، یه بخشی از دینو برمیداره. یکی هست مثلا نمیتونه ارتباط درست بگیره با بقیه، یه بخش دیگه‌ای ممکنه از اون دین برداره. از اون طرف باورها خیلی کالکتیون. یکی چه میدونم ریش میذاره ولی نماز نمیخونه، نمیدونم مثلا یکی هست نماز میخونه ولی ریشش ستیغه، میگه نه خیر همچین چیزی نیست که من مثلا ستیغ کردن ریش گناه باشه. یکی نمیدونم حجاب نداره نماز میخونه، یکی حجاب داره لاکم میزنه، نمیدونم یکی میگه تتو مخالف دینه، یکی میگه نیست. انواع و اقسام این برداشتا دیگه اون وقت اینجا کالچرال، فرهنگی، تربیتی برای افراد به وجود میاد و اینجاست. یعنی گفتم علت داره اینا رو توضیح میدم، برای این اینا رو گفتم که اون نیازهای روانی اینجا بیشتر داره کار میکنه که اون وقت منجر میشه به اینکه منتقدی که میخواد وارد بحث در حوزه اعتقاد شخصی و دین فردی بشه مسئولیت اخلاقی داره. اینه که گفتم اون مغالطه در واقع حمله به باورمند به جای باور اینجا برای آدم مسئولیت ایجاد میکنه که شما وقتی که میاد یه نفر رو گیر میندازید و یک باوری رو ازش میگیرید، دارید این چارچوب فکری، چارچوب زندگی اینا رو ازش میگیرید و خیلی مراقبت نشده این کار رو انجام بدین. اون وقت این اتفاق میفته که اصلا ممکنه طرف دچار فروپاشی روانی بشه و زندگیش اصلا از هم بپاشه. خب برای اینکه شما اساسا شالوده های روانی و هویت یک انسان رو دارید مورد حمله قرار میگیرید. خب این در مقیاس فردی دین اینجوری کار میکنه. اما در مقیاس جمعی وقتی وارد نقد دین میخوایم بشیم، دین اینجا اساسا کارکردش کاملا متفاوته. اینجا دیگه ما با روانشناسی فردی سر و کار نداریم، اینجا ما دیگه وارد حوزه جامعه شناسی، حوزه انسان شناسی و حوزه روانشناسی تکاملی میشیم. تو این مقیاس دین یک نیرویی رو داره اعمال میکنه به جامعه که افراد رو به یکدیگر پیوند میده، مثل همون چسبی که دورکیم میگفت، و یک هویت جمعی داره میسازه
که ریشه اینو باید بریم کجا پیدا بکنیم؟ ریشهش رو توی روانشناسی تکاملی باید توضیح بدیم که به لحاظ تکاملی انسان یک نیاز عمیقی داره به چی؟ به تعلق به گروه. این همون تفکر امت سازه، همون تفکر حتی ملت سازه. خب که از طرفی برمیگرده گفتیم به چی؟ به گذشته‌های دوری که بقای انسان اساساً به عضویتش در یک گروهی وابسته است که طرد شدن از یک قبیله‌ای به معنای مرگ حتمی اون آدمه. برای همینه که همچنان ما اگر خیلی زیاد تنها بمونیم احساس بدی پیدا میکنیم، چون دیگه این تو ژنمون رفته. خب حالا این نیازو به عنوان یه غریزه قدرتمند در خودمون می‌بینیم و این دین در واقع بعضی وقتا میاد و این نیاز رو ارضا میکنه، نیاز به تعلق به جمع. خب و الان در واقع وقتی که از دین میگذریم همچنان این نیازه توی ما میمونه، این نیازی به تعلق به گروه اینجوری نیست که از بین بره، منتها شکلش فقط عوض میشه. حالا به جای اینکه ما صرفاً پیروان یا فالوورای یه دینی باشیم، امکانهای دیگه‌ای داریم. میتونیم دور یه تیم فوتبال جمع بشیم، میتونیم با هواداری از یک تیم فوتبال این احساس رو در خودمون ارضا بکنیم. میتونیم به یک اسم سیاسی متعلق بشیم، باورمند به یک اسم سیاسی باشیم، پیرو اون اسم باشیم و این تعلقمون به گروه رو ارضا بکنیم. یا نه میتونیم توی یه پیجی یه جای جمع شیم، توی یه کانال چه میدونم یوتیوبی، اینستاگرامی دور هم جمع شیم، یا حتی میتونیم به عنوان یه طرفدار یه برند در واقع این احساسمون، این نیازمون به حس تعلق داشتن به یه گروه رو ارضا بکنیم. خب تا پیش از این یا حتی همین الانش هم بخشی از این کار رو خود این مناسک دینی داره انجام میده و ما رو به صورت جمع کنار هم نگه میداره. که اون وقت شما اینو کجا میتونیم توضیحش بدیم؟ زمانی که یه سری کارهایی رو در مناسک دینی در جمع انجام میدیم یا میدن در واقع، ولی ازشون بخوای همین کار رو به صورت فردی انجام بده اصلا بی‌معنیه. کسی این کار رو به صورت تکی انجام نمیده. مثلا همین پیاده روی 40، خب تو به یه آدمی بگو که خب به جای اینکه مثلا این مقدار کیلومتر رو اینوری پیاده بری در فلان تاریخ، بیا در یه تاریخ دیگه پیاده برو سمت آستارا خود تنهایی. خب اصلا این کارو نمیکنه، برای که این اونجا تو اون جمع داره معنی میشه. یا مثلا دیدیم بعضی ویدیوها رو احتمالا که یه آدمایی مثلا توی یه حرمی سینه‌خیز به سمت زری حرکت میکنن. خب بهش میگیم خب به جای اینکه میری تو اون حرم این کارو انجام میدی، همینجا تو خونت سینه‌خیز به سمت حرم حرکت، به سمت زری حرکت کن. خب انجام نمیده، به خاطر اینکه اون کاره توی اون جمع داره هویت یابی میشه، داره در واقع معنی میشه و برای اون فرد هویت میسازه. خب این در واقع تکلیفمون اول پس باید روشن بکنیم که داریم راجع به کدوم مقیاس دین صحبت میکنیم. به صورت جمعی داریم راجع به دین صحبت میکنیم به عنوان یه پدیده جمعی یا به عنوان یه پدیده فردی. یه کار دیگه بعد از این، حالا هر کدومو که انتخاب کردیم، حالا بعدش باید انتخاب بکنیم که بر اساس لایه‌های مختلف خود دین، وجوه مختلف خود دین، حالا انتخاب بکنیم که از کدوم وجه دین میخوایم واردش بشیم. خب یه وجهی داره دین به عنوان اعتقاد و مناسک شخصی. خب این همون چیزیه که عملا توی مقیاس فردی بهش پرداختیم. یه تاکید جدید اینجا روش داریم، این که حواسمون باید باشه که اینجا به خاطر اینکه که توضیحش دادیم، اینجا دوباره من فقط یه تأکیدی روش بکنم، این که وقتی اینجا داریم راجع به دین صحبت میکنیم حواسمون هست که به عنوان اعتقاد صحبت میکنیم، حواسمون هست که این دینی که برای این فرد داریم راجع بهش صحبت میکنیم با یه فرد دیگه خیلی فرق میکنه. پس اول باید تعریف کنیم وقتی فردیه و به صورت اعتقاد داریم وارد بحثش میشیم، بفهمیم که این چیزی که اینجا داریم بحثش میکنیم فقط به درد یک آدم میخوره، دیگه به درد این تعمیم دادن کلی و بحث کردن راجع به دین نمیخوره. وقتی که میریم دین رو به مثابه تاریخ، یعنی با موضوع تاریخ ادیان وارد بحثش میشیم، خب دیگه اون وقت اساساً حالا ما اومدیم بیرون وایسادیم، دین برای ما یک ابژه مطالعاتی علمی و آکادمیکه. اون وقت دیگه داریم راجع به تاریخ ادیان صحبت میکنیم، ابزارهای نقد تاریخی رو باید بدونیم، باید باستان شناسی نگاه بکنیم، باید زبان شناسی به قضیه نگاه بکنیم.
اون وقت مثلا به یه سری از سوالایی که باید جواب بدیم این شکلیه. اینکه متون مقدس دیگه برای ما سوالی نیست که آیا خدا اینو فرستاده یا نفرستاده، اون یه بحث دیگه است، اینجا جاش نیست. وقتی که داریم تاریخ ادیان رو دنبال میکنیم، تاریخ ادیان به ما مثلا این سوال و پاسخ قراره بده که آقا این متن مقدسی که الان یه سری بهش باور دارن چگونه و در چه بستری شکل گرفته، شخصیت‌های تاریخی ادیان چه کسایی بودن، نه شخصیت‌های اسطوره‌ای و فلان و اینا. نهادهای دینی چطوری، مثلا اون بحثی که ما راجع به انحصار کتاب مقدس در دستان کلیسای کاتولیک میکنیم، این دیگه بحث تاریخیه اساسا. خب این چیزیه که میتونیم براش فکت بیاریم، میتونیم مثلا متن بیاریم، داکیومنت تهیه بکنیم که چجوری مثلا این کلیسای کاتولیک میاد 1000 سال انحصار همه چی رو در اروپا دست میگیره. این تاریخ دینه دیگه. ما وارد بحث مثلا اینکه حالا این کار الهی بوده یا نبوده اینا دیگه اینجا بحثی نمیکنیم. خب که میگم مثلا راجع به تطور مثلا فقه صحبت بکنیم، این دیگه تاریخیه. خب علمیه با یه سری در واقع داکیومنت ها و ایناست دیگه. ممکنه یه سری چیزهایی باشه خیلی بامزه. من برخوردم به افرادی که خودشون باورمند یه دینی هن و دارن اون رفتار رو دنبال میکنن به عنوان اعتقاد شخصیشون، اما مقاله طرف نوشته به لحاظ تاریخی تماما مغایره با اون چیزی که بهش باور داره و داره دنبالش میکنه. خب مثلا نمونهش اینه که یه مورخ حتی با هر اعتقادی هم که باشه، با شواهد باستانشناسی داره استدلال میکنه که آقا خروج بنی اسرائیل از مصر اونجوری که تو تورات اومده رویداد تاریخی دقیقی نیست، اما باور داره که همچین اتفاقی هست، اتفاقی افتاده. حالا این اون نیست، مثلا اتفاق تاریخی نبوده، اتفاق اسطوره‌ایه. یا مثلا توی مسیحیت مثلا این در واقع جستجوی عیسای تاریخی میاد تلاش میکنه که متنا رو نقد بکنه، ببینه مثلا میتونه برسه به این که یه عیسی مسیح یه شخصیت واقعی و تاریخی بوده یا نه، یه شخصیت دینیه. خب تو اسلام هم مثلا خیلی وقتا هست که بحث میکنن که اساساً آیا این نقد تاریخی قرآن رو انجام میدن و بررسی میکنن منابع و تأثیراتی که اون منابع بر مثلا شکلگیری یه آیه‌ای، نمیدونم یه ایده، یه باوری، یه چیزی به وجود تأثیر گذاشته یا نه. مثلا اینو توی مثلا اسلام بحث میکنن، یا حتی خود مثلا پیامبر اسلام رو راجع به این صحبت میکنن که ببینن آیا به لحاظ تاریخی میشه ثابت کرد که این آدم یک کاراکتر تاریخی بوده یا نبوده. که میگم این دیگه از حالت اعتقادی خارج میشه. یه نفر ممکنه به لحاظ تاریخی بگه ما به لحاظ تاریخی شاید نتونیم ثابت بکنیم که محمد پیامبر اسلام آدم تاریخی بوده، ولی کاراکتر دینیش رو بسیار ارزش بذاره، بسیار باورمند دنبال بکنه اون آدم. خب که این میگم این مثلا میشه که دین اون وقت ابژه علوم انسانیه. خب که انواع مختلف داره. حالا من دیگه خیلی وارد بحث هر کدوم نمیشم. ما دین میتونیم مثلا فلسفه دین رو بحث بکنیم، میتونیم جامعه شناسی دین رو بحث بکنیم، میتونیم دین و سیاست رو بحث بکنیم و میتونیم دین رو به مثابه اسطوره و روایت بحث بکنیم که اینجا یکم مکس میکنم. چرا؟ به دلیل اینکه نگاه که میکنین به این مباحث انتقادی که راجع به دین میشه، خیلی وقتا میتونیم رد اینو بزنیم که ما داریم راجع به این جنبه از دین بهش ایراد وارد میکنیم. یعنی تا نگاه میکنیم میبینیم مثلا این چرت و پرتایی که این آخوندا رو منبر میگن رو داریم نقد میکنیم. اینی که یه سری آدم اساساً به یه سری داستان‌ها، قصه‌هایی که عملاً نه به لحاظ علمی میتونه درست باشه، نه به لحاظ تاریخی میتونه درست باشه و اینا رو یه عده‌ای دارن دنبال میکنن، در واقع ما مشکل داریم. و اینو باید حواسمون باشه که دین رو یه لحظه بذاریم کنار، به طور کلی کارکرد اسطوره با چه ریشه‌ای؟ با ریشه استوری به قضیه نگاه بکنیم و نگاه بکنیم به این که چرا آدم‌ها اساساً به داستان‌های تخیلی علاقه دارن و نیاز دارن. که این برمیگرده به این که همین الانش وقتی نگاه بکنیم این سوال رو اگر جواب بدیم که چرا انسان مدرن همچنان داستان علمی تخیلی نگاه میکنه، چرا مثلا فانتزیا و فیلم‌های ابرقهرمانی رو دوست داره، چرا همچنان ارباب حلقه ها میبینه، چرا هری پاتر میلیون ها نفر
طرفدار تیفوسی داره، چرا نمیدونم مثلا مارول اینقدر طرفدار داره فلان فلان. این همون جوابی رو که به این سوال میدیم عملا میتونیم برداریم قلفتی و بذاریم روی اینکه چرا آدم ها به اسطوره هایی که توی دین به وجود اومده علاقه نشون میدن، باور میکنن، میرن پای منبری میشینن. من اینو به شما قول میدم که خیلی وقتا مثلا این کلیپایی که مثلا وایرال میشه بین مردم که یه نفر نشسته بالا منبر داره شروور میگه، واقعا داره شروور میگه، یعنی داره علمی تخیلی صحبت میکنه، ولی میبینی آدما نشستن دارن گوش میدن. نمونهش مثلا این که چه میدونم صدر اسلام مثلا یکی رفت سر یخچال مثلا و آدما هم نشستن، کسی هم باش مشکلی نداره. خب این آدم اونجا در ساحت اسطوره داره قضیه رو دنبال میکنه، ناخودآگاه ها، خیلی آگاهانه نیست. ولی همین آدم بیاد بیرون مثلا توی مهمونی، مثلا توی جمعی، یا حتی بعد همون جلسه یقهشو بگیری بگی مگه زمان صدر اسلام یخچال وجود داره؟ میگه نه. میگه خب پس چرا اونجا اعتراض نکردی؟ خودش خیلی جوابی براش نداره. ولی وقتی اینو به عنوان یک کیس استادی نگاه می‌کنی می‌بینی اونجا کار کرده اسطوره دین داره کار میکنه. این وقتی از اونجا بلند میشه میاد بیرون داره یه اتفاق دیگه میفته. خب این در واقع برمیگرده به اینکه ذهن انسان یک ذهن روایی اصلا، که مثلا جوزف کمپل خیلی خوب اینو تو آثارش نشون میده که ما جهان رو از طریق داده‌های خام و فرمول خشک و نمیدونم اینفوگرافیک برای چی به وجود میاد؟ برای که اساسا یه سری داده خشک رو برای ما شکل پذیر کنه دیگه. این در مثلا علمی ترین حالتش. از اون طرف برای مردم عادی نمیدونم داده های خام و فکت تاریخی و اینا جواب نمیده، که داستان میخواد. اسطوره ها در واقع این نقشه های روانی هستن که به ما کمک میکنن که بتونیم بزرگترین سوالای ذهنیمون رو جواب بدیم. خب و اینکه اساساً یه منبری وقتی شکل میگیره و آدم‌ها علاقه‌مند به منبرن، این منبر همون کارکرد سینما در ژانرهای مختلف روایی رو داره انجام میده. مثلا نمونه‌هاشو بخوام بهتون بگم، شما وقتی میرید سینما علاقه‌مندید به داستان کاراگاهی، خب ژانر کاراگاهی رو میتونید توی دین هم پیدا بکنید. زمانی که مثلا حضرت سلیمان میاد مثلا مادر واقعی کودک رو میخواد مثلا پیدا بکنه، یا اکشن و حماسی دوست دارین، نمیدونم نبرد داوود و جالوت رو داریم، جنگای صدر اسلام رو داریم، از اون ور داستانای پهلوانای اساطیری رو توی ادیان مختلف داریم. ملودرام و تراژدی دوست دارین، داستان ایوب هست، داستان همون صبر ایوب و نمیدونم، از اون طرف تراژدی کربلا رو داریم از این ور. خب داستان عاشقانه دوست داریم، یوسف و زلیخا هست مثلا. میدونین منظورم به اینه که این ژانر پردازی هایی که الان داره توی سینما، توی دراما داره اتفاق میفته، کارکرد ذهن که عوض نشده. که این قبلا چون سینما نبوده، ادبیات نبوده، فلان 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 نبوده، اینا همش بسترش تو دین داشته اتفاق میافتاده. و از اون طرف مثلا اینکه خب حالا میشه راجع به این صحبت کرد که هری پاتر مثلا چه فرقی با داستان دینی داره؟ خیلی فرق داره. منتها داستان اینه که اون به کنه ماجرا اگه بخوایم بریم، اینکه چرا مثلا به کسی که علاقه به هری پاتر داره مثل یه باورمند دینی نگاه نمیشه، اون دیگه میره تو پدیده مثلا جامعه شناسی، که اینا خب واقعا دیگه چقدر قدرت دست میگیرن، چقدر مردم رو میتونن باش کنترل بکنن، چقدر به رفتار در میاد، چقدر بحث میره سمت اینکه مثلا آیا کسی که هری پاتر رو دوست داره مثلا در واقع ادعای حقیقت میکنه، بعد کارکرد اجتماعی میخواد از هری پاتر بکشه بیرون، میخواد باش مثلا امر مقدس درست بکنه یا نه. اینا خودش همه بحثاییه که میشه در تفاوت اینها راجبش صحبت کرد. یا مثلا این سوال که چرا توی فقه مثلا به خصوص اینقدر سوالای مزخرف و عجیب غریب وجود داره، اینقدر مثلا راجب چیزای ریز مزخرف مثلا سوال شده. این برمیگرده به این که خب مثلا اون مثلا فقیهی که بوده توی دین، این وظیفش این بوده که به آدما جواب بده. یعنی اگر کسی ازش سوال نمی‌کرده الزاما اینم مثلا تو رسالش نبوده. اینو ازش پرسیدن و مثلا چیز که الان مثلا این سوالای چرت و پرتی که ما الان میتونیم گوگل کنیم مثلا حالا یه جوابی براش پیدا بکنیم یا نکنیم، شبیه سوالای مثل این که مثلا کی اولین بار هسته زردآلو رو شکست، یا مثلا کی اولین بار دست و دماغش کرد. خب اینا سوالایی بوده که ملت میرفتن از این فقها میپرسیدن دیگه، چون تماما برای مردم تصور این بوده که تمام دانش دست ایناست دیگه، پس ما هر سوالی داریم ما بریم از اینا بپرسیم. و این اساساً به لحاظ کارکردهای مختلفی که امروزه شکلش برای ما عوض شده میتونیم ردشو بزنیم و دنبال بکنیم ببینیم دین داشته
این کارکردها رو به شیوه‌های مختلف در زمان‌های مختلف برای انسان انجام میداده. پس یه جمع‌بندی بکنم که ساحت در واقع به عنوان یه چک لیست در پایان بحث میرسیم به اینکه اول از همه ساحت بحث رو باید مشخص بکنیم که ساحت اول یکی از این 5 تایی که می‌بینیم. دین در مقیاس فردی، دین در مقیاس جمعی، دین به مثابه تاریخ، دین به مثابه اسطوره و روایت، دین به مثابه ابژه تحلیل که مثلا دین رو تو فلسفه میخواید، تو جامعه شناسی میخواید، تو سیاست میخواید بحث بکنید. و دو اینکه اون وقت ابزار مناسبم براش باید برداریم. وقتی در ساعت فردی وارد بحث میشیم، روانشناسی دین میخوایم، پدیدارشناسی میخوایم. در ساعت جمعی وقتی میخوایم وارد شیم، جامعه شناسی دین باید بدونیم، انسان شناسی باید بدونیم. در ساعت تاریخی خب مسلما تاریخ انتقادی باید بدونیم، باستان شناسی باید بدونیم، زبان شناسی تاریخی باید بدونیم. در ساحت اسطوره‌ای وقتی می‌خوایم بحث بکنیم، خب اسطوره‌شناسی تطبیقی می‌خوایم، روانشناسی تحلیلی می‌خوایم. از این طرف در ساحت تحلیلی مثل فلسفی، سیاسی فلان اینا می‌خوایم هر کدوم رو مثلا فلسفه باید بدونیم وقتی می‌خوایم راجع به فلسفه دین صحبت بکنیم. جامعه شناسی باید بدونیم وقتی می‌خوایم جامعه شناسی دین رو مشخص بحث بکنیم. علوم سیاسی لازم داریم وقتی می‌خوایم دین رو در فلسفه یا مثلا فلسفه سیاسی سیاست دینی یا دین سیاسی بحث بکنیم و اینا. خلاصه این در واقع یک چک لیستیه، یک راهنماییه که میتونه بهتون کمک بکنه که قبل از اینکه وارد بحث نقد دین بشین بدونید که از کدوم منظر دارید وارد میشید و کدوم توانایی‌ها، کدوم مهارت‌ها، کدوم ابزارهای انتقادی رو باید بردارید تا بتونید به نقد دین بپردازید جوری که جواب و نتیجه مشخصی از دل بحث در بیاد. و حالا اینجا خیلی سریع فقط اسم افرادی که میتونید از آثارشون استفاده بکنید برای اینکه به این ابزار انتقادی در ساحت‌های مختلف مجهز بشید رو فقط خیلی سریع میگم و دیگه بحث رو اینجا تموم میکنم. اگر در ساحت فردی میخوایم بحث بکنیم، ویلیام جیمز بهمون کمک میکنه، یونگ بسیار کمک کننده است. اگر در ساعت جمعی میخوایم بحث بکنیم، دورکیم خیلی منبع خوبیه برای این کار. ویکتور ترنر آدم دیگری است که کاراش میتونید دنبال بکنید. از اون طرف وقتی میخوایم ساعت تاریخی رو وارد بشیم، بارت ارمان خیلی کمک کننده است. در واقع محمد آرکون خیلی منتقد خوبیه، خیلی در واقع کارهای خیلی ارزنده‌ای داره در این زمینه. در مورد ساحت اسطوره‌ای قطعا جوزف کمپل و میرچا ایلیاده بلا منازعاً در این حوزه. از اون طرف توی فلسفه دین جیل مکی میتونه خیلی کمک کننده باشه، پیتر برگر میتونه کمک کننده باشه. در حوزه دین و سیاست آثار خوزه کازانووا میتونه خیلی کمک کننده باشه براتون. و در واقع حالا از اینجاها اگر شروع بکنید، این در واقع یه لیستی بود که من سرچ کردم و دیدم که خب خیلی افراد اینها رو پیشنهاد دادن که میتونیم بحثشو برای نقد دین از اینا استفاده بکنیم، که حالا من خودم بر حسب علاقه خب مسلما بحث اسطوره‌ای بیشتر مورد علاقمه. از منظر اسطوره وارد مباحث دینی بشم و قصه ها و اساطیر دینی رو بیشتر حوزه مورد علاقمه. در نتیجه خب بیشتر تمرکزم روی کار جوزف کمپل و میرچا ایلیاده است. از اون طرف هم خب اصلا تحصیلاتم در حوزه جامعه شناسیه. پس یعنی بحث دین به مثابه فردی خیلی مسئلم نیست، خیلی حوزه روانشناسیه. من خودم خیلی بیشتر مباحثی رو که دنبال میکنم سعی میکنم از حوزه جامعه شناسی و اسطوره به دین نگاه بکنم. و این در واقع خواستم یه آسیب شناسی بکنم از این نقدهایی که امروزه در جامعه برای دین دیده میشه که خیلی آشوبناک و پر از مغالطه است. این امیدوارم کمک کننده بوده باشه براتون این بحث که از این به بعد مباحث دینی رو با یک انتخابی به صورت خودآگاه ببینیم که با یک پدیده پیچیده طرفیم و ما یک جنبه ایش رو یا چند تا از جنبه‌های مختلفش رو با هم ترکیب میکنیم و راجبش بحث میکنیم. تا اپیزود بعدی در تماسیم.